فصل 5 تعالیم باستانی، درست یا نادرست؟ آیا آدم و حوا اولین انسان‌ها بودند؟ خیر، آدم و حوا تنها راهی بود که گذشتگان می‌توانستند آغاز بشریت را تصور کنند. آنها نمی‌توانستند تکامل را درک کنند و متوجه شدند که تنها راه ایجاد یک شکل انسانی از طریق رابطه بین یک مرد و یک زن است. آنها قدرت خلاقانه واقعی خدا را نمی‌فهمیدند. وقتی به خلقت مرد و زن فکر می‌کردیم، احساس می‌کردیم که این تنها می‌تواند از طریق عمل جنسی یک مرد و یک زن رخ دهد. همانطور که گفتم، ما هیچ مفهومی از تکامل نداشتیم. بنابراین تصور می‌کردیم که آدم و حوایی که در ادیان باستانی ترسیم شده، دقیق و تنها راهی است که مرد و زن می‌توانستند خلق شوند. اکنون می‌دانیم که آدم و حوا وجود نداشتند. آیا جهنم واقعی است؟ خیر، اکنون که در آن سو هستم به خوبی می‌دانم که هیچ مکانی از آتش و عذاب وجود ندارد. این تنها راهی بود که می‌توانستیم مکانی را به عنوان جهنم مطلق تصور کنیم که مردم بتوانند آن را بفهمند. سطحی از بهشت وجود دارد که ارواح شرور به آنجا فرستاده می‌شوند. اکنون این را به درستی درک می‌کنم. این مکان قلمرویی از هیچ است و جایی است که باید واقعاً از آن اجتناب شود. ارواح شرور به این فضا می روند. تصمیم این که چه زمانی این ارواح اجازه خروج پیدا کنند به خداوند متعال بستگی دارد و سپس آنها باید کارمای اعمال شرورانه خود را بپردازند. آیا تاریخ انسان روی این سیاره تنها از 10,000 سال پیش آغاز شده است؟ خیر. انسان برای صدها هزار سال روی این سیاره بوده و طبق طرح خداوند یگانه تکامل یافته است. ما به چنین اطلاعاتی دسترسی نداشتیم. تنها از طریق مطالعات علمی مدرن شماست که تکامل فهمیده شده است. وقتی ما روی زمین قدم می‌زدیم، هیچ تصوری از چگونگی تکامل واقعی انسان نداشتیم. آیا شیطان یا لوسیفر وجود دارد و اگر وجود دارد منشأ او چیست؟ لوسیفر یا شیطان تجسم انرژی‌های شیطانی است. او به شکل مادی وجود ندارد، اما به صورت انرژی وجود دارد. او دارای انرژی‌های زیادی است، از جمله شرارت‌هایی که سعی می‌کند بر مردم وارد کند. خداوند نیروهای شیطانی را به عنوان یک چالش برای انسانها آفرید. انسانها به این دنیا بازگردانده می‌شوند تا در برابر این نیروهای شیطانی مقاومت کنند. این امتحانی است برای بشر. انسانها می‌توانند در برابر این انرژی‌ها مقاومت کنند یا تسلیم آنها شوند. برنامه زندگی انسان شامل شرارت نیست، اما انسان در طول زندگیش همواره در معرض آزمون این نیروهای منفی قرار می‌گیرد. این است راه و رسم زندگی. با به چالش کشیدن این انرژی‌ها انسان می‌تواند نقشه زندگی خود را دنبال کرده و در قلمروهای بهشت پیشرفت کند. به همین دلیل است که انسان باز فرستاده می شود. انسان باز فرستاده می شود تا توسط انرژی‌های شر آزمایش شود، یا اگر بخواهید به آنها لوسیفر بگویید اشکالی ندارد. انرژی‌ها ممکن است نام داشته باشند، اما بدانید که این انرژی‌ها شکلی ندارند. انرژی‌های شیطانی می توانند در انسان‌ها تجسم یابند و چنین است. تعداد بسیاری زیادی از انسان‌ها به لوسیفر یا آن انرژی‌های شیطانی که همین الان روی زمین قدم می‌زنند تسلیم شده‌اند. آنها در آزمون خود شکست خورده‌اند. وقتی بازگردند به آنها گفته خواهد شد که چرا در آن آزمون‌ها شکست خورده‌اند، چگونه این اتفاق افتاد و احتمالاً به مناطق پایین‌تر از بهشت فرستاده خواهند شد. آن انرژی‌های شر در زمین باقی می‌مانند و به بهشت نمی‌روند. در بهشت هیچ شری وجود ندارد.
بنابراین انرژی‌های شر به سادگی اجازه بازگشت به بهشت را ندارند. آنها به دلایلی به زمین فرستاده شدند. همانطور که قبلا گفتم، انرژی‌های شر برای آزمایش انسان‌ها هستند. روح در بهشت یا فردوس آزمایش نمی‌شود، بلکه در هر جایی که زندگی جسمانی داشته باشد مورد آزمایش قرار می‌گیرد. بر اساس قرآن، حضرت سلیمان پادشاهی یهودی دانا و درستکار بود که می توانست معجزات بسیاری انجام دهد. آیا سلیمان واقعاً وجود داشت و آیا معجزاتی که به او نسبت داده شده اند را انجام داده است؟ سلیمان واقعاً وجود داشت. او یکی از رهبران اولیه بود، فردی که در آغاز درباره خدای یگانه سخن می گفت و سعی داشت مردم را هدایت کند. به یاد داشته باشید، در آن دوران تفاوتی بین مردم یهودی و مسیحی وجود نداشت. تنها با تکامل درک انسانی بود که جدایی قبیله‌ها و تفاوت در باورهای واقعی مردم پدید آمد. بسیاری از داستان‌های مربوط به سلیمان از انجیل مسیحیان گرفته شده‌اند. همانطور که این امر در مورد همه متون باستانی صدق می‌کند، این داستان‌ها در طول قرون دچار تغییر شده‌اند. سلیمان واقعاً معجزاتی انجام داد. او واقعاً مردم را به سوی خدای یگانه هدایت کرد. آیا همه معجزاتی که به او نسبت داده شده اند را انجام داد؟ خیر. اما کارهای نیک بسیاری انجام داد و بنیانی برای پیامبرانی که پس از او آمدند بنا نهاد. مسلمانان باور دارند که آدم و حوا منشأ تمام انسان‌ها هستند و قدمت آنها به 12,000 سال پیش باز می‌گردد. آیا این باور درست است؟ زمانی که من روی زمین زندگی می‌کردم، واقعاً قادر نبودیم درک کنیم که انسان‌ها تا چه مدت روی زمین وجود داشتند. همچنین نمی‌توانستیم درک کنیم که انسان ممکن است بدون وجود یک مرد و یک زن آفریده شود. ما نوشته‌هایی در اختیار داشتیم که احتمالاً به 10,000 سال پیش باز می‌گشتند. در زمان زندگی جسمانی من، آدم و حوا در ابتدا در انجیل مسیحیان معرفی شدند و ما در آن زمان این آموزه را پذیرفتیم. امروزه علم بدون هیچ شکی ثابت کرده است که انسان‌ها بسیار پیشتر از آن 12,000 سالی که شما به آن اشاره می‌کنید وجود داشتند. این یک حقیقت غیر قابل انکار است و تاریخ باستانی انسان‌ها باید پذیرفته شود. اگر تمدن‌های باستانی از دستورات خدا پیروی نکرده باشند، آیا خدا هرگز بلایی بر آنها نازل کرده و تمدنشان را نابود کرده است؟ در طول تاریخ زمانهایی وجود داشته که بلاهای طبیعی با این واقعیت همزمان شده‌اند که انسانها از آموزه‌های او پیروی نکرده بودند. خداوند در اراده آزاد انسانها دخالت نمی‌کند. اگر آن اراده آزاد انسانها را از خدا دور کند، او دیگر به آنها برکت نمی‌دهد. بدون برکت خداوند تمدن‌ها نابود شدند و دیگر به حیات خود ادامه ندادند. قرآن بیان می‌کند که نوح پیامبری بود که وحی از جانب خدا دریافت کرد، مبنی بر اینکه قبیله‌اش به دلیل عدم ایمان به خدا مجازات خواهد شد و سیل عظیم تمام زمین را خواهد پوشاند. آیا این داستان دقیق است؟ در تاریخ زمانهایی از سیلاب‌های بزرگ وجود داشته است، اما آنها پیش از تکامل انسانها رخ داده‌اند. داستان نوح در مقیاسی بسیار کوچکتر اتفاق افتاده است. در برخی مناطق سیلاب‌های عظیمی به صورت محلی رخ داده‌اند و افرادی برای نجات جان خود و گله‌هایشان کشتی‌هایی ساخته و خود را از آن سیلاب‌های محلی نجات داده‌اند. هیچ زمانی وجود نداشته که فردی به نام نوح آینده بشریت را نجات داده باشد. زمین و روند تکامل انسان در تمام بخش‌های جهان رخ داده است. برای هیچ فردی ممکن نبوده که تمام انسان‌ها و همه حیوانات را نجات دهد.
این داستان یک تمثیل است که نشان می‌دهد خداوند می‌تواند پیام‌هایی به افراد بدهد که به حفظ جان آنها کمک کند و موجب پیشرفت تکامل شود. آیا فرهنگ یونان نقشی در شکل‌گیری دین اسلام داشته است؟ بله، یونانی‌ها بازرگانان بزرگی بودند و همانطور که گفتم خودم نیز در زندگیم تجارت می‌کردم. من با افراد زیادی از فرهنگ یونان دیدار داشتم و آنها درباره فیلسوفان بزرگ صحبت می‌کردند. در آن دوران ما دسترسی چندانی به نوشته‌های فیلسوفان بزرگ نداشتیم، اما از گفتگو با افرادی با ریشه‌های یونانی لذت می‌بردم. بخشی از منطقی که تلاش می‌کردم در گرد آوردن مردمم به کار ببرم، بازتابی از افکاری بود که در گفتگو با افرادی با پیش‌زمینه یونانی مطرح شده بود. پس شما به طور قابل توجهی با فرهنگ یونانی آشنایی داشتید؟ مقداری آشنایی داشتم، اما نمی‌توانم بگویم که این آشنایی قابل توجه بود. به یاد داشته باشید، همانطور که بارها گفتم، در آن دوران کتاب‌ها بسیار کمیاب بودند. ما به برخی نوشته‌ها دسترسی داشتیم، اما بیشتر آنچه از فرهنگ یونانی آموختم از طریق گفتگو بود. پس از درگذشت شما در سال 632 میلادی، خلفا به سرعت امپراتوری اسلامی را گسترش دادند. آیا این گسترش سریع ناشی از طمع بود یا شور دینی؟ هر دو. به یاد داشته باشید که رمز موفقیت امپراتوری روم در گسترش مداوم سرزمین‌ها و فتح دیگران بود. قبایلی که ما گرد هم آوردیم مفهوم گسترش را درک کردند. آنها می‌دانستند که برای تقلید از موفقیت امپراتوری روم باید کار مشابهی انجام دهند. بسیاری از پیروانم شور و اشتیاق زیادی داشتند. آنها احساس می‌کردند پیام‌های من تنها راه واقعی برای زندگی است و برای درک مفاهیم مربوط به خدا، به ویژه الله، باید از آن پیروی کنند. برخی با گذر زمان بیشتر به قدرت علاقمند شدند. آنها می‌دانستند که فتح سرزمین‌ها راهی برای به دست آوردن ثروت است. آنها دریافته بودند که گسترش این فتوحات نظامی نیازمند پول است و بخش زیادی از آن از غارت‌هایی تأمین می‌شد که پس از تصرف مناطق رخ می‌داد. پس می‌توان گفت واقعاً ترکیبی از طمع و شور دینی بود. آیا به شما گفته شده بود که تنها راه نجات جهان گسترش اسلام است؟ به طور مشخص. من این را درک کرده بودم که باید تلاش کنیم قبایلمان را به سوی ایمان و یگانگی در دین هدایت کنیم. وقتی این هدف محقق شد، گسترش نظامی به یک امکان واقعی تبدیل شد. اما هرگز به طور خاص به من گفته نشد که باید بر گسترش جغرافیایی تمرکز کنیم.